برای بالکن، تراس، فضای بازتون دنبال یه گیاه مقاوم میگردین که بهتون گلم بده؟ توی این شرایط من ناز یخی رو بهتون پیشنهاد میدم. بهترین گیاه و مقاوم ترین گیاهیه که میتونین بیرون از خونه توی فضای سبز ازش نگهداری کنین. توی این ویدیو نکات نگهداریش و راز پرگل شدنش رو بهتون میگم و بهتون میگم چجوری یه گلدون رو بکنین 10 تا. گل ناز یخی یا گل ناز ژاپنی یک گیاه چند ساله است و فوق‌العاده مقاوم به سرما، گرما. اگر توی فصل زمستون هوا خیلی سرد بشه باز این گیاه ها میتونین بیرون از خونه نگهداری کنین، مگر اینکه دیگه دما زیر 2-3 درجه بیاد، اون رو نمیتونه تحمل کنه. اما به بقیه شرایط خیلی مقاومه. حتی به این گیاه دیرتر هم آب بدین باز مشکلی پیش نمیاد. یعنی تو هر شرایطی این گیاه میتونه زنده بمونه و فوق‌العاده سازگاره. این گیاه برگای سبز گوشتی داره و علاوه بر اون یه سری گلای صورتی خوشگلم بهمون میده. این گیاه 2 نوع داره، نوع سبز و نوع ابلق. برای من نوع سبزه. نوع ابلقش هم این شکلیه. برگاش کمی رنگش متفاوته و خب اونم زیبایی خاص خودشو داره. این گیاهو هم توی باغچه میتونین بکارین، کل باغچه رو بگیره، یا نه میتونین داخل گلدون بکارین، پشت پنجره. این شکلی آویز میشه، یه نمای خیلی خوبی به خونتون میده و خونه رو خیلی قشنگتر میکنه. همینجور رونده است، خیلی تندرشته، فوق‌العاده تندرشته و یه دیوار سبز میتونین ازش داشته باشین. علاوه بر اون یه سری گلای صورتی که میده واقعا ظاهرش رو خیلی جذاب‌تر میکنه. خب دیگه حالا حدودی با این گیاه آشنا شدین. بریم براتون از شرط نگهداریش بگم که مو به مو اگر رعایت کنید بهتون گلای خیلی خوشگلی میده. اولین نکته نوره. یعنی این گیاه فوق‌العاده نور رو دوست داره. اگر الان که بهاره این گیاهو بزنین یه جایی که نور مستقیم دریافت میکنه، توی تابستون حتی تو زمانی که خیلی هوا گرمه میتونه اون نور رو تحمل کنه و خب عاشق نوره. اگر میبینین نور خیلی خیلی زیاد داره به گیاه میتابه و همه گیاه ها توی اون نور اذیت میشن، میتونین گیاه بذارین یه جایی که یه کمی سایه داشته باشه، یعنی هم سایه هم آفتاب. اون نور هم مثلا توی تابستون برای این گیاه مناسبه. اگر نور کافی به این گیاه نرسه هم گلدهیش متوقف میشه، هم رشدش خیلی کم میشه، یا اگر رشد کنه رشد علفی پیدا میکنه. پس پشت پنجره شمالی جای خوبی برای این گیاه نیست. بهترین جایی که میتونین ازش نگهداری کنین یا پنجره شرقیه یا پنجره جنوبی. تو این 2 تا پنجره بیرون از خونه که باشن رشد خیلی خوب میکنن. برای منم جایی که هستش پشت پنجره شرقیه. بریم از آبیاری گیاه براتون بگم. این گیاه به خاطر این برگای گوشتی احتیاج به آبیاری زیادی نداره. پس هر موقع خاکش تقریبا 80% خشک شد، اون موقع میتونین براش آبیاری انجام بدین. اصلا سختگیری نکنین روی آبیاری گیاهای بیرونی. چرا؟ چون اگر شما یک کوچولو بیشتر هم بهشون آب بدین یا مثلا کمتر هم آب بدین مشکلی پیش نمیاد. چون تو فضای آزاده اگر زیاد بهش آب بدین سریع خاکش خشک میشه و ریشه گیاه نمیپوسه. این گیاهای آپارتمانی هستن که تهویه‌شون کمه و خیلی زود درگیر پوسیدگی ریشه میشن. در مورد رطوبت براتون بگم، این گیاه به رطوبت خاصی احتیاج نداره. من این گیاه دارم توی تهران ازش نگهداری میکنم و خب هیچ مشکلی نداره. هم رشدش خوبه، هم گلدهی خوبی داره، بیرون از خونه هم هست. اگر شما جایی باشین که محل زندگیتون رطوبتش بالاست، خب گیاه ممکنه رشد بهتری بکنه، اما احتیاج نیست که براش جزیره درست کنین، قرپاشی انجام بدین. نه، این اصلاً لوس نیست. حالا برسیم به خاک گیاه. خاک این گیاه چی باشه؟ از اونجا که بهتون گفتم این گیاه مقاومه، حتی به خاکش هم اونقدر حساس نیست. پس توی هر خاکی من زدم این گیاه هم قلمش گرفته، هم خودش گرفته، هم رشد کرده، واقعا روی خاکش حساس نیست. همین خاکای بسته‌بندی که بیرون هست و میتونین ازش استفاده کنید. و اما برسیم به کوددهی این گیاه. این گیاه 3 تا کود بیشتر احتیاج نداره. بهتون گفتم مقاومه و هر 3 ماه یک بار میتونین هیومیک اسید برای گیاه استفاده کنین. بجز اون فسفر و پتاسیم هم توی برنامه کوددهیش داشته باشین. همینا رو بدین کافیه. یعنی مقاوم تر از این گیاه دیدین؟ واقعا میدونم که ندیدین.
این از شرایط نگهداریش که دیدین واقعا هیچ کاری نداشت، فقط نور خوب بهش بدین و کوددهی انجام بدین، همین. اما برسیم به تکثیر این گیاه. این گیاه خیلی راحت یه دونه گلدون رو میتونیم بکنیم 10 تا گلدون، اینقدر که تکثیر از این گیاه آسونه. بریم با هم تکثیرش کنیم. این گیاه که میبینیم ما خودمون تکثیرش کردیم و الان یک گیاه جدید شده. فقط قبل از تکثیرش ممنون میشم که این ویدیو لایک کنین، برای بقیه بفرستین که من یه انرژی خیلی خوب بگیرم. خب برای تکثیر ناز یخی ما باید یه قلمه 7-8 سانتی از گیاه جدا کنیم. مثلا اینو میتونیم جدا کنیم، اینا رو میتونیم جدا کنیم، اینو همینطور میتونیم جدا کنیم و وقتی که جدا کردیم باید برگه پایینشو بچینیم. حالا من اینو جدا میکنم چون گل داره دلم نمیاد، الان فصل مناسبی نیست. از این قسمت برش میزنین، 1-2 تا برگ پایینی هم جدا میکنین. حالا این بلند باشه بهتره چون الان این گل داشت و فصل مناسبی نیست، من زیاد ازش تکثیر نمی کنم. حالا یا انقدری یا بزرگتر از گیاه جدا میکنین. داخل کوکوپیت پرلیز میتونیم بذارین، داخل ماسته میتونیم بذارین، داخل خود گلدون هم میتونیم بذارین. من این رو میام امتحان میکنم داخل خود گلدون با همین چاقو یه مقداری حفره ایجاد میکنم. گیاه این شکلی داخلش میذارم. انقدر تکثیر این گیاه آسونه که واقعا باورتون نمیشه. فقط یک بار امتحانش کنین. یه گلدون رو واقعا میتونین بکنین 10 تا گلدون، حتی اگر هیچی از گل گیاه نمیدونین. اینم از تکثیر ناز یخی. واقعا دیدین چقدر تکثیرش راحته، فقط کافی امتحانش کنین. یه نکته فقط در مورد هرس، یعنی این کار هم هرسه هم تکثیر دیگه. با هرس کردن هم گیاه چند شاخه میشه، این شکلی تکثیر هم انجام میدین، اما این کار زمان داره. مثلا این گیاه که اینقدر الان رو به رشده و گل میده، رشد میکنه، توی این شرایط نباید هرسش کرد. اگر دیده باشین منم خیلی کم و کوچیک در حد اینکه فقط بهتون نشون بدم این کار انجام میدم. چرا؟ چون این گیاه الان توی فاز رشده. اگر این کار انجام بدم خب یه شوکی بهش وارد میشه و درست نیست این کار. پس بهترین زمانی که زمانی که مثلا دوره زمستون تموم شده، هوا داره بهتر میشه، اوایل بهاره، مثلا توی فروردین یا اواخر اسفند، توی اون شرایط بهترین زمانیه که هم میتونین گیاهو هرس کنین هم تکثیرش کنین. اینو در نظر داشته باشین. وقتی که تابستون هم تموم شد، اون موقع هم گیاه یه مدت میره توی فاز استراحت و رشدش کم میشه و ممکنه گلدهیش کمتر بشه. توی اون شرایط هم میتونین هم هرسش کنین هم تکثیرش کنین. حالا یه نکته که هست اینه که این گیاه ممکنه بعد از یه مدت برگاش خوش بشه، بعضی از برگای پایینیش. اونا رو حواستون باشه جدا کنین. همیشه اون برگای خوش جدا بشه که انرژی گیاه صرف نگه داشتن اون برگای خوش نشه. و یه نکته دیگه هم که باید بهتون بگم اینه که این گیاه غذای خوشمزه پرنده هاست. پس اگر این گیاه رو دارین بیرون از خونه نگه میدارین، حواستون به این مورد باشه، چون تا از این گیاه غافل بشین خیلی زود پرنده ها میان این گیاه ها میخورن و یه کمی ظاهر گیاه زشت میشه. اینم از 0 تا 100 گل ناز یخی. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه، ازش استفاده کنین، از این گیاه نگهداری کنین و لذت ببرین. من همیشه داخل کانالم از شرط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ.